فکر میکنم که ما کم انجام میدیم. همیشه سعی میکنم یه قیاسی بکنم با اونهایی که خیلی بزرگ بودن و خیلی کردند. مثلا وقتایی که فرصت میکنم یا فرصت میسازم یا فرصت درست کردم که خطنگاره های مولانا رو بنویسم، خب من حیرت میکنم از این همه کار و این جهانبینی غریب وقتی که مثلا دوباره غزل ها یا مثنوی رو میخوانم. یا برای مثال های امروزیم، برای دوستانی که تازه فارغ التحصیل شدن میخوان کتاب درارن، طراحان گرافیک بعد از اینکه 2 سال کار کرده میخواد کتاب داری، که میگن مرتضی ممیز بعد از 45 سال کار اولین کتابشو در آورد. مثال میزنم که چرا انقدر مفتخرید به خودتون. من اعتقاد دارم که آدم 3 تا کار میکنه: یا بازی میکنه، یا میجنگه، یا معامله میکنه. در معامله کردنه گاهی جنگ هم میکنه، در جنگ کردنه گاهی هم معامله میکنه، اما در بازی کردنه فقط بازی میکنه. خالص. این بچه ها سالمترین زیست و تفکر بچه ها میکنن چون فقط بازی میکنند. یک شانس هنرمندان، بعضی هنرمندان، نقاشا مخصوصا یا آهنگسازا شاید، این است که بدون اینکه به کسی جواب بدن بازی میکنند. من تمام بازیگوشی هامو در نقاشی ها میکنم. کسی هم بپرسه چرا کردی، میگم نمیدونم، کردم، فقط کردم. کسی هم دعوام نمیکنه. خوشحال میشم گاهی اوقات پولم میدن میخرن، اون شانس مضاعفه. اما در مورد گرافیک نه، این اعتقاد ندارم. در مورد گرافیک باید پرسید چرا، چون خودم هم میپرسم چرا این رنگ رو گذاشتی، چرا این شکل رو، چرا این فونت رو، چرا این لیات رو. برای که ما نسبت به یک متن اولیه دیگر ملزم هستیم که کار بکنیم. حالا 2 تا چیز غیر مرتبط رو شاید اینجا با هم دیگر در حقیقت چسبوندم و تعریف کردم، ولی نه، نسبت به خیلی انسان‌های بزرگ جهان اصلا ما زندگی‌های افتخارآمیزی نداریم. اصلا باور کنید خودم رو بالاتر از این بقالی که این سر کوچه صبح تا شب از 6 صبح تا 12 شب سرپا داره ماست و پنیر میفروشه بالاتر نمیدونم هیچ کداممان را. اونا هم ارزشمندن، بسیار هم ارزشمندن. منتها مکانیزم‌های تعریف کردن‌های ارزش‌گذاری ما انسان‌ها از یک زمانی بر مداری واقع شده که به اعتقاد من غلطه. چرا من باید بیش از او پول بگیرم، گرچه من نوع کاری که میکنم بسیار کمتر از اون زحمت داره؟ خب حالا ارزش‌گذاری که کردیم، وقتی تسری پیدا میکنه در خرید و فروش آثار، اون وقت دیگه خیلی حیرت انگیز میشه. همیشه با خودم میگم که انسان هنوز به اندازه کافی انسان نشده. فکر میکنم کودکی ما تو همه جا حضور داره. وقتی که اون کتاب مشق‌های خط نخوردم و که خاطرات کودکیمه می نوشتم که در یک هجوم 6 ماهه حضور پیدا کرد در من، دقیقاً هجوم و به شب بیداری های من انجامید که همه رو از ساعت بیداری 3 نیمه شب تا صبح نوشتم و بعداً اصلاحشون کردم و باید می نوشتم و خودش رو تحمیل کرد به من که باید می نوشتم. دیدم که چقدر این کودکی ها پررنگ هستن. ما اصلا کودکانی هستیم که فقط
عرض و طولمون بزرگ شده، که کمی مغزمونم رشد کرده، ولی همچنان کودک بزرگی درونمون هست که همانطور آزرده میشه، همانطور خوشحال میشه که از همان چیزها میشده. همچنان من خوابهای تیله های رنگی گم شدم رو میبینم، همچنان دلم برای مداد رنگی های تموندهی که دیگه تراشیده بودم تا ته تموم میشه. خب آثارش هم در کارها نمودار میشه. قطعا به این نتیجه رسیدم که اگر من موفق شدم که یک جاهای خودی نشون بدم که یه خورده جرأت بکنم، به خاطر تشویق ها بوده. چون اولین کسانی که منو تشویق کردن، که اول مادرم و بعد مدیر مدرسه‌مون بود که اولین جایزه رو تو مدرسه به من داد، که خوشبختانه یک کتاب بود که من رو کتاب خون کرد، فهمیدم که تشویق کردن چقدر خوبه برای انسان، مخصوصا کودک، و تنبیه کردن. اصلا دانشجو داشتم که سال دوم کاراشو که نگاه کردم گفتم خوبه برو اتود کن و اینا، گفت معلم دیگری به من گفته تو برو این رشته رو عوض کن، برو یه رشته دیگه، تو اصلا این کاری نیستی. بسیار غمگین بود. گفتم بهش این کارا رو بکن، هفته دیگر بیار به من نشون بده، اون کلاس هم نرو. الان یکی از بهترین طراحان گرافیک ماست. اونقدر تشویقش کردم برای اون کاری که کرده بود که واقعا هم شایستش بود و حرفه‌ای این کارش شد. اون موقعی که در دبی زندگی می‌کردم برای 6-7 ماه، دوران جنگ بود که دوران بمباران بود، اینجا بیکاری زیاد بود، پروازها قطع شد. به اون زمانی اتفاق افتاد که هواپیمای ایران رو روی خلیج فارس آمریکایی‌ها زدن. دوران خیلی وحشتناکی بود. یک روز صبح یک چمدان هم بیشتر نداشتم، چمدون رو برداشتم، به حسن گفتم من رفتم هواپیمایی، بلیط خریدم، برگشتم ایران. اومدم تهران، خالی. همه از موشکباران رفته بودن به شهرستان ها، یا در بیابان ها چادر زده بودن، یا همه با زن و بچه رفته بودن، بچه هاشون هم مدارس جای دیگر. پدر مادر من هم رفته بودن در کرج زندگی میکردن. هم سر سابق و فرزندم اما در تهران بودن. خب یکی دو روزی که موندم بیکار روزها راه میرفتم در کوچه ها، بسیار خلوت بود. یه روز یه چیز حیرت انگیزی دیدم، یه آب روان و پاکی از یک جویی که سیمانی هم نبود، طرفای دربند بودم، عبور میکنه، این برگا هم روش میرن. گفتم تعریف اون زندگی اون دبی با اون برجا، اون نورای شب، این نئونا، این همه لباس و جواهر و دوربین های عجیب غریب نیکون و کنون که همیشه حسرت میخوردم کاش من یه دونه از این دوربین خوبا داشتم، عکاسی میکردم. نه اصلا هیچ کدام اونها رو نمیخوام. همین حضوره در اینجا، در ملک که مملکت خودمه، در کنار اینکه حال کنار فرزندمه، حالا هر اتفاق دیگه میخواد بیفته، معنی این آب روانه اون وقت چیست؟ سعی کردم این یادم نره، این تعریف از زندگی سعی کردم یادم نره. تو ادبیاتمون عینش زیاد داریم، خیلی. ما ادبیاتمون رو به عنوان شعر میخونیم که باهاش ترنم بکنیم، مثلا یادمون میره باید درکش بکنیم. دیشب داشتم یک شعر از گروس عبدالملکیان میخوندم از کتاب جدیدش که در اومده. یکی از شعراش این بود که خب قطعا مضمونش رو میگم: من با کسانی زندگی میکنم که گاهی غذا میخورم، گاهی حرف میزنم، گاهی کتاب میخوانم، گاهی با همدیگر کنار همدیگر نشستیم، گاهی با همدیگر به تفریح میرویم. این همه درون من هستند. اون درونه همون درونه است که اصلا من بیرون نمیتونم ببینمش.
اون همون چیزی که اون دیالوگ درونی که اون وقت با خود درونم دارم. بیرون بیارمش خراب میشه. نه دوستش ندارم. بیرون بیارمش دوستش ندارم. من که وقتی میاد بیرون تمام اون نقاط ضعف و یا پلشتی های درون هر آدمی که درون من هم هست و اون وقت بیشتر خواهم دید. بذاریم درون ناخودآگاهمون باقی بمونه. همون است که شبیه کابوس میاد شب سراغمون. من همیشه سعی کردم سر کلاسام به بچه‌ها بگم که من علاوه بر این که این آموزش تکنیکال چگونگی هنرهای تجسمی و تعریف کردن و تحلیل کردن و تفسیر و چگونه کار کردن و تمرین کردن رو بهتون بگم، غیر ممکنه از زندگی باشون حرف نزنم. یا لااقل از تجربه خودم. از تجربه خودم با زندگی. از این که اون دوستی خیلی با ارزش داره. از اینکه از مهدی صحابی بگم که هر وقت از سفر برمیگشت صبح فرداش زنگ میزد میگفت من اومدم بی معرفت همو ببینیم پس فردا میمیریم. و یک روز این اتفاق افتاد و هر وقت میرفت میزد که فردا دارم میرم 3 ماه دیگر میام. این رو تعریف میکنم. یاد کتاب خاطرات آلیس بیتوکلاس افتادم. آخرش این خانم گرترود اشتاین نوشته در بستر بیماری میگه که از اون میپرسه که جواب چیه؟ باید همونجوری که دیگه در حال آخرین دقایقه چشمشو بسته باز میکنه میگه اصلا سوال چی بود؟ این خیلی خوبه. اینو بذارید. اینو بذارید. اینو بذارید. به خدا این خیلی خوب. اینو بذارید.